به زودی یکی از شلوغ‌ترین بازارهای ایران را خواهید دید. چرا بازاری که برای میلیون‌ها نفر ساخته شده، برای افرادی که در کنارش زندگی می‌کنند، ناآشنا به نظر می‌رسد؟ داستان رو به عقب برمیگردونیم و از اول شروع می‌کنیم. به علت شلوغی عجیب جایی که داریم میریم، ماشین شخصی رو ممنوع کردن. پس گزینه‌های ما اتوبوس و تاکسی بود که من گزینه ارزان‌تر رو انتخاب کردم. تا رسیدن اتوبوس توی این ترافیک باید کمی صبر کنیم. اگه جابجایی نیمه سنگینی داشته باشی، این آقا با ماشینش برات انجامش میده. این صندوق‌ها کار خیلی راحت کردن. برای کمک به نیازمندا کافی هر جای شهر یکی از اینا دیدی توش پول بندازی. با این کارت اعتباری میتونی هزینه مترو و اتوبوس رو پرداخت کنی. این دکمه قطعا کاربرد ایست اضطراری رو داره، اما هرچی فشارش میدم راننده متوجهش نمیشه. حتما در آینده یک ویدیو از وسایل حمل و نقل عمومی مثل انواع اتوبوس و مترو و تاکسی میسازم و کاملا توش عمیق میشم. اتوبوس یه قانون مهم داره: آقایون جلو و خانوما عقب. متاسفانه نمیتونستم از خانوما خیلی واضح فیلم برداری کنم. یکم اینجا حساسم. وقتی به مقصد نزدیک میشی کم کم حس خیابونا عوض میشه. این گلسته ها دارن میگن که ما رسیدیم. بازار همینجاست، فقط کافیه سرتون رو جمع کنی. این بازار طراحی شده برای زائرها و قطعا تو همه چیز نمیتونی اینجا پیدا کنی. یک سری صنف‌ها هستن که کاملا مشخصن چیه. نه باید مستند میگن.
امروز یه روز عادیه، موقع مناسبت ها. از ازدحام جمعیت اینجا حتی نمیتونی قدم بزنی. و اما بالاخره رسیدیم به بازار امام رضا. یک بازار طولانی و لاغر که اگه بخوای از اول تا آخر بازار رو بری تقریبا 10 دقیقه پیاده روی باید بکنی. بازار رضا در سال 1977 به دستور محمد رضا شاه پهلوی طراحی و در مدت 11 ماه ساخته شد. تا امروز یعنی سال 2025 بافت سنتی و معماری ایرانی اسلامی خودش رو حفظ کرده. بازار قلب شهر مشهد و به حرم امام رضا خیلی نزدیکه. برای همین وقتی زائران به مشهد میان معمولا مسیرشون به اینجا هم میرسه. به موازات و امتداد این بازار یک خیابون در سمت چپش وجود داره، همچنین سمت راستش. دو طبقه است. بیایید اول به طبقه بالا بریم. شما از ویترین فیلم بگیرم؟ این طبقه بیشتر انگشتر، جواهر، سنگ‌های قیمتی، گلدوزی و صنایع دستی داره. فروشنده‌ها بیشتر وقتشون یا گرم صحبت با هم دیگن یا منتظر مشتری میشینن یا هم که ویترینشون رو مرتب میکنن. البته اینجا پر از کارگاهی ساخت انگشتر و صنایع دستی. اگه انگشتری هم خراب بشه اینجا میتونم برات تعمیرش کنم. راستشو بخواید خودم هم دقیق نمیدونم بعضی از این محصولات چی هست. و اما قلب بازار طبقه پایینه، جایی که اوج ازدحام مشتری است.
بازار رضا یکی از قدیمی‌ترین و مهمترین بازارهای سنتی شهر مشهد در ایران. نه فقط یه مرکز خرید، بلکه یه تجربه فرهنگی اجتماعی محسوب میشه. محل تلاقی سنت و زندگی روزمره مردم، زائران و توریستا. میدونم از رو کنجکاوی کلی سوال تو ذهنتونه. نگران نباشه. قرار تک به تک اصناف اینجا رو با هم ببینیم. از در جانبی بازار بیرون رفتم و بله، بارون گرفته بود. این موتورسیکلت ها متعلق به کسبه بازار هستن. البته اگه ما موتورسیکلت داشتیم میتونستیم با موتورسیکلت بریم. زمانی که هنوز فتوشاپی وجود نداشت این عکاس ها بودن. عکس مشتری ها رو با قیچی میبریدن و روی بک‌گراند هرم میچسبوندن. فروشگاه‌های محصولات مذهبی که محصولاتی چون تسبیح، مهر، کتاب‌های دعا، ذکر شمار، قبله نما، رکعت شمار، عطر حرم و اینجور چیزها رو دارن. اینم یه پک جمع و جور مذهبی برای سوغاتی. پوشاک زیاد اینجا طرفدار نداره، چون دقیقا بعد از این بازار مرکز خرید پوشاک این شهر. ویترین مغازه فقط ساعت‌های ست کابلی داره و جالبتر از اون روسری هم میفروشه. اما پرفروشترین و مهمترین چیز سوغاتی‌های خوراکی هستن. سوهان که یه جو خوراکی کره‌ای شیرینه تا زعفرون که کش روستای اطراف همینجاست. یوسف یه عصر خوب بدیم بلاگرم بچه‌ها. یه عصر خوب خوش دست درد نکنه. نه بزنم به لباس همسایه‌تون اونجا یه عصر آره. این فیلتر یوویه روش اندی میذارم. یه یووی هم دارم بعد اینو چون ترکیب نخودچور و کشمش هم که جزو تنقلات معروف اینجاست. اما این بازار برای گشت و گذار خانوادگیه و
اگه با یه بچه کوچیک به اینجا بیایم محاله برای اون چیزی نخریم. این پرنده دقیقاً 20 سال پیش هم همینجا داشت پرواز میکرد. بعضی هاشون هم جدیدن. شما جنازه رو لازم عطر خوب بیاریم ما در سلام شما مامان نینی بزنم بده بستونی عطر شما السلام باشین آقا یه عطر خوب بیاریم عطر شما دین سلام عطر خوب بیاریم بعد از کلی دور زدن تو این بازار شلوغ احتمالا قندتون بیفته، ولی فکر اینجاشم کردم. بستنی، آب میوه، شیرموز، کیک، قهوه. زارا قطعا کیف و چمدون نیاز دارن. حتما خیلی عاشق این جاسویچی ها میشن. اعتماد به نفسم رفت بالا بالا. اینا هم سوغاتی هم یادگاری. نه قیمت سرهاش میخوره ایرانی و دستی و نوش. تو این بازار حتی دیوارش رو هم اجاره میدن و این آقا مثل این که فقط چیزای بافتنی گذاشته برای فروش. این فروشنده ادعا میکرد که محصولاتش از آریاژ برنجن و از هند اومدن. همه کارا داخل پیج. بسیار عالی. دستفروشی که دوستاش انگشتراشو بهم نشون بده. چقدر زیبا. و افرادی که مسئول تمیز نگه داشتن این بازار هستن. زائرایی که ظاهرا خودشون چیزی نمیخوان و منتظر خرید همراهاشونن. عکاسی داشت از مردم عکس میگیریم، یادگاری من داخل خونه میذارم. عکس یادگاری این شکلی داره؟ بله داشت. آتلیه کجاست؟ آتلیهش هم کفه داشت. پایینه؟ نه هم کفه. مشتری دارین الان؟ مشتری نرفتن. در خدمت باشیم دیگه. دمت گرم. کردم عشق. خیلی خوشحال شدم. ساعت 9 شب شد و بهتره به آخرین اتوبوس برسم.
قبلش یک 360 درجه است نمای جلوی بازار میگیرم. اما این زائرها به زیارت چه چیزی اومده بودن؟ زیارت شخصی که زیر اون گنبد طلایی رنگ دفن شده. خسته نباشید آقا. بعضیا مثل این آقا به رایگان به زائرها خدمات رسانی میکنن. نه فقط اینجا، بلکه تو کل شهر برای خریدن نون تازه و داغ باید صف بایستی. لنز خیس شده بود و من نزدیک ایستگاه اتوبوس رسیدم. پس نشستم و تمیزش کردم. این مردم خیلی وقت منتظر اومدن اتوبوسن. دکه های این برن همه جای شهر هست. کیک و کلوچه و اشته و دل میفروشن. اتوبوس خیلی جلوتر از ایستگاه خودش ایستاد. این آقایی که دارید میبینید نابیناست و به تنهایی به زیارت اومده بود و یک غریبه داره کمکش میکنه تا اون سوار اتوبوس بشه. من موجان هستم. 24 سالم. دارم مستند میسازم از زندگی آدم ها. این اولین ویدئوم بود و خیلی یاد گرفتم. محدودیت داشتم ولی همینطوری هم واقعی بود. اگه همراه منی سابسکرایب کن و روی زنگوله بزن تا قسمت های بعدی که عمیق‌تر میشم رو از دست ندی.